اینجا واحد CNC. در واحد CNC 6 تا دستگاه فعال داریم. هر دستگاهی رو وقتی که قالب روش میبندیم حدود 24 ساعت زمان میاره این قالب به انتها برسه. هر قالبی که ما میزنیم نزدیک 12 تا ابزار استفاده میشه تا قالب به نهایی برسه. از خشنکاری داره تا فینیش. وقتی که قالب زیر CNC تموم شد میره سمت قسمت مونتاژمون. قسمت مونتاژ اونجا اجکت داریم، پرون میخوره، شعله میخوره تا قالب به مونتاژ که رسید میریم خط ریختگری. خط ریختگری ما این قالب رو میبندیم، تست میکنیم در تست. اگر قالب اوکی بود که میدیم به خط تولید، اگر مشکل داشت برمیگرده به CNC، مشکلش رفع میشه، بعدش هم به تولید.